توجیک دولت سفر با قرار حکومت تاجیکستان به وظیفه معاون وزیر فرهنگ تعیین شده است. خبرگزاری روسی سپوتنیک روز 5 ایول از قبل منبعش خبر داد که دولت سفر الکی در وزارت فرهنگ باعث معاون نو وزیر در امور فرهنگ، حقوق و علم رسما معرفی شده است. گفته می شود دولت سفر در این مقام قربانعلی عبدالرحیم زاده را عوض می کند و از جمله امور کتابخانه ها را به عهده خواهد داشت. عبدالرحیم زاده که همگی 1 سال قبل معاون وزیر تعیین شده بود، روز 19 ایون در سن همگی 57 از کرونا ویروس وفات کرد. دولت سفر 8 مارس سال 1971 در شهرک فرخار به دنیا آمده. سال 1993 رشته زبان و ادبیات تاجیک دانشگاه دولتی آموزگاری دوشنبه را ختم کرده است. فعالیت مهنتی را در کمیته دولتی رادیو و تلویزیون جمهوری آغاز کرده، از جمله برنامه تنقیدی رنده را پیش می برد. او سالهای 2012-2014 در مقام مدیر کل تاجیکینو، از سال 2014 باعث سردار ریاست تب و نشر وزارت فرهنگ جمهوری و از سال 2019 باعث مدیر نشریات ادیب کار کرده است. دولت سفر از سال 2010 عضو اتفاق نویسندگان تاجیکستان می باشد.